امشب در 24 ادامه حملات حوثی‌های یمن در خلیج عدن، این بار به یک ناوشکن آمریکایی. سنتکام میگه ناوشکن USS کارنی موشک بالستیک این گروه رو پیش از رسیدن به هدف ساقط کرده. درخواست چین از جمهوری اسلامی برای مهار حملات حوثی‌ها. پکن هشدار داده اگر اوضاع آرام نشه روابط تجاریش با تهران آسیب می‌بینه. جزئیات حملات سایبری جمهوری اسلامی به اسرائیل. ایران اینترنشنال دریافته که وزارت اطلاعات با یک شرکت پوششی به اهداف غیرنظامی حمله میکنه. و خودداری دیوان بین‌المللی دادگستری لاهه از پذیرفتن درخواست آفریقای جنوبی برای توقف فوری جنگ در غزه علیرغم هشدارش به اسرائیل برای پیشگیری از احتمال نسل‌کشی. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. فرماندهی مرکزی آمریکا سنتکام اعلام کرده از حمله موشکی حوثی‌ها به ناوشکن USS کارنی آمریکا در خلیج عدن جلوگیری کرده. سنتکام در بیانیه گفته ناوشکن USS کارنی با موفقیت موشک بالستیک حوثی‌ها را ساقط کرده و به کشتی و خدمه آسیبی نرسیده. این حمله در حالیه که حوثی‌ها 2 روز پیش هم یک کشتی باری ارتش آمریکا با نام مرسک دیترویت رو در واکنش به حملات هوایی آمریکا و بریتانیا علیه مواضع این گروه در یمن هدف قرار دادند. اما میچ مکانل رهبر جمهوری خواهان در سنای آمریکا گفته حملات واشنگتن به مواضع به گفته او کم اهمیت حوثی‌ها مردد و منقطع بوده. آقای مکانل گفته تا وقتی منافع خود ایران و افسران سپاه پاسداران در منطقه به خطر نیفته، ایران و نیروهای نیابتیش به حملاتشون علیه نیروهای نظامی آمریکایی ادامه میدن. دولت از تحمیل هزینه‌های معنادار بر خود تهران، معمار اصلی درگیری‌های منطقه‌ای، خودداری کرده است. تهران آماده است تا آخرین تروریست حوثی، حماس یا حزب الله بجنگد. آنها دقیقاً به همین دلیل از نیروهای نیابتی استفاده می‌کنند، چرا که نیروهای نیابتی قابل قربانی شدنند. حملات علیه نیروهای آمریکایی تا زمانی که ایران خطری علیه منافع خود و افسران سپاه پاسداران احساس نکند ادامه خواهد یافت. مرتضی انواری تحلیلگر مسائل بین‌المللی اینجا در استودیو با مساق انواری. خیلی ممنونم که تشریف آوردین اینجا در استودیو. خوشحالم که از نزدیک می‌بینمتون. چه چیزی به نظر شما این جسارت رو به حوثی‌ها داده که نه فقط به یک کشتی باری، این بار به یک ناوشکن آمریکایی حمله کنند؟ من فکر می‌کنم عدم جوابگویی پاسخگویی آمریکا کمک زیادی کرده و اینکه عدم پاسخگویی و بایدن به عنوان استراتژیش کرده مشکل ساز شده. آقای میچ مکانل به علت این مسئله رو داره میگه، یکی دوران سیاسی میخواد به بایدن حمله کنه و دومیش اینی که واقعا بحثی قانونی هست که آقا ارتش آمریکا وظیفه‌اش چی بوده و حفاظت از دریانوردی آزاد و تجارت یکی از بزرگترین علت وجود ارتشه و از لحاظ تاریخی هم نگاه میکنیم آمریکا حافظ این امنیت بوده. برهم زدن اون امنیت نه تنها بر مسائل اقتصادی دنیا و آمریکا تاثیر میذاره، بر ارزش و توانایی آمریکا چی داره بس تاثیر میذاره. آقای میچ مکانل یک چیز دیگری میگه که منتظر قانونگذاران نباشیم که بیان اینو درست کنن. برای بایدن بعضی وقتا میگه که ما اجازه جنگ نداریم. AUMF که Authorized Use of Military Forces که برای بسیار تروریستا اعمال از زمان 9/11 درست شده بود، این جریان رو یادآور شد که احتیاج نداره. ولی یه چیز تکنیکی هست، این که بایدن با بیرون کردن اونها حوثی ها از لیست تروریست های بسیار خطرناک این دست پاش یه مقدار بسته، ولی نهایتاً این به اصطلاح جرأتی که احتیاج داره برای از بسیار ساکت کردن این بایدن نداره و متاسفانه این باعث شده که حوثی‌ها فکر کنن که دندونای آمریکا رو شمردن و این کار ادامه میدن. چرا نداره به نظرتون؟ برای اینکه یک موضوعی که منافع تقریبا تمام کره زمین بهش گره خورده دیگه، یکی از مهمترین آبراهای جهان، الان یکی از ناامن‌ترین آبراهای جهان هم شده. ارتش آمریکا هم حالا بدون مجوز کنگره، به قول شما به خاطر هم مجوزی که 2001 کنگره به
مقام ریاست جمهوری داده، همین الان هم داره حملاتی رو در یمن انجام میده، ولی کم و کیفشه که مورد سوال هست. چرا به نظرتون این اراده وجود نداره؟ لیبرال و چپ آمریکا معتقده با جوابگویی و تشدید حملات اونا سالیدتر و قویتر میشن و رابطه و مماشات باعث رقیق شدنشون میشه و این پالیسی مماشات ازش استفاده کردن و میخواست بایدن یه ویکتوری بگیره اول به کار اومدنش که جنگو با عربستان سعودی قطع میکنه و به سرعت اونا رو از لیست در آورد. هوتی ها الانصار فکر کردن که آمریکا ازشون میترسه و این رو به جمهوری اسلامی هم انتقال دادن که آمریکا میترسه، از ما میترسه، بحث این نیست که نمیخواد. ولی واقعیت امر اینه که ارتش اگر بخواد جریان توانایی‌های هوتی ها رو از بین ببره واقعا مسئله نیست، فقط از بالا از تو به یک اشاره از ارتش به سر دویدن. اینه یعنی یک عده از نظامی‌های آمریکا که وظیفه خودشون به حفاظت آرامش دریایی و تجارت آزاد میدیدن الان بسیار نگرانن. خود ماهیت حضور ارتش ایالات متحده هم در آب‌های بین‌المللی زیر سوال میره. اینطور نیست؟ برای اینکه به قول شما دلیل اصلی توجیه اصلی این بودش که به تجارت آزاد بین‌المللی، به دریانوردی آزاد کمک بکنن. اگر همین رو هم نتونن تامین بکنن چه توجیهی داره؟ دقیقاً ماهیت همین که آقای میش مکانل میگه پس ارتش برای چیزی نزدیک 900 میلیارد دلار در سال خرج میکنن و قول اینه که ببین آخه اینا به مسائل اقتصادی هم بستگی داره. ارتش یکی از وظیفه‌اش امنیت اقتصادی، یکیش امنیت ملی. این به امنیت اقتصادی کشور ضرر میزنه که واقعا به امنیت ملی کشور ربط مستقیم داره و عدم پاسخگویی به این باعث شده که یک سری وقایع پیش آمده. تحلیلگران چپ میگن نه باشون نایس باشیم، ولی آمریکا تقریبا ریپابلیکن‌ها اقلا قانع شدن که مردم آمریکا مسئله غزه رو از مسئله هوتی‌ها جدا کردن. مسئله جنگ اسرائیل و غزه رو اکثریت آمریکایی‌ها طرفدار پایان دادن به اون جنگ هستن، ولی در مورد این حمله هوتی‌ها که تأثیرات اقتصادی داره و به اصطلاح هویت آمریکا رو مورد سوال میبره بسیار نگرانن. این نگرانی از داخل ارتش میبینیم، از جمهوری خواه میبینیم و حتی از جناح دموکرات هایی که واقعا مسئله رو درک میکنن مشاهده شده مجدد. ممنونم از شما مرتضی انباری، تحلیلگر مسائل بین‌المللی اینجا در استودیو بود. رویترز در یک گزارش اختصاصی به نقل از 4 منبع ایرانی و 1 دیپلمات آگاه میگه چینی‌ها از جمهوری اسلامی خواستن حملات حوثی‌ها بر کشتی ایرانی در دریای سرخ رو مهار کنه. این گزارش میگه مقامات چینی طی چندین جلسه در تهران و پکن این خواسته رو با همتایان ایرانیشون مطرح کرده و هشدار دادن اگر اخلالگری حوثی‌ها در کشتی ایرانی آزاد در دریای سرخ مهار نشه، روابط تجاری پکن و تهران آسیب می‌بینه. در گزارش به نقل از یک مقام آمریکایی آمده که واشنگتن از پکن خواسته از نفوذش بر تهران برای مهار حملات حوثی‌ها در دریای سرخ استفاده کنه. رویترز میگه روابط تجاری با چین برای ایران مهمه، اما تهران منافع و اولویت‌های سیاسی و امنیتی دیگری هم در منطقه داره. چین بزرگترین شریک تجاری ایران در یک دهه گذشته بوده و در سال گذشته 90% نفت خام ایران رو با تخفیف‌های بزرگ خریده. همکارم مرضیه حسینی از استودیو دیگر ما در واشنگتن با ماست. مرضیه، این گزارش هم اشاره میکنه هم به نظر میاد چینی‌ها به خاطر تجارت خودشون نگران هستن، هم ظاهرا واشنگتن هم از اونها خواسته که از نفوذشون استفاده کنن. بله کاملا. به گزارش رویترز در واقع این واشنگتن بوده که از همین مجرای تنگ دیپلماتیک با پکن استفاده کرده و از پکن خواسته از تمام اهرم‌های موجود برای اعمال فشار بر تهران استفاده کنند تا حوثی‌ها در دریای سرخ مهار بشن. بنایی به گفته رویترز این درخواست واشنگتن در سطوح مختلف دیپلماتیک با پکن مطرح شده. جک سالیوان در همین ماه گذشته به همراه معاونش جان فاینر مشخصا با نمایندگان چین این درخواست رو مطرح کردن. گفته شده شخص آنتونی بلینکن با همتای چینی خودش این درخواست رو مطرح کرده و حتی گمان زنی‌هایی وجود داره که در ملاقات صورت گرفته اخیر بین جو بایدن و شی جی پینگ همین موضوع مطرح شده باشه، چرا که بعد از این ملاقات و بلافاصله بعد از چند روز بود که نماینده چینی به تهران سفر کرد. گفته شده که همه اینها احتمالاً باعث شده که این درخواست توسط چین به تهران ابلاغ بشه و چینی‌ها تاکید کردن هر گونه تضرر به منافع دولت چین در دریای سرخ به معنی خدشه‌دار شدن روابط
روابط تجاری پکن و تهران خواهد بود. البته گفته شده چینی‌ها نگفتن که در چه ابعادی این روابط تجاری متضرر خواهد شد و چارچوب اون مشخصاً توسط چینی‌ها ابلاغ نشده. اما اینکه چرا واشنگتن از چین چنین درخواستی کرده برمیگرده به مشخصا نیازی که تهران به پکن داره، جدا از یک سرسپردگی دیپلماتیک که تهران به پکن داره، از نظر اقتصادی هم نیاز وابستگی گسترده وجود داره. مشخصا در بخش نفت خودت اشاره کردی 90% نفت خام ایران به پکن ارسال میشه و به پالایشگاه‌های چینی فروخته میشه که خود این از ابعاد اقتصادی بسیار حائز اهمیت است. از طرف دیگه جدا از این درآمد نفتی، در واقع قرارداد 25 ساله تهران و پکن هست که منجر به سرمایه‌گذاری 185 میلیون دلار تنها در طول همین 3 سال گذشته در تهران شده و این نگرانی و خواسته اصلی تهران هست. از بعد دیگه گفته میشه شواهدی وجود داره که مشخصاً چینی‌ها در حال افزایش همکاری‌های اقتصادی و سرمایه‌گذاری در عربستان سعودی هستند و این مسئله یکی از نگرانی‌های تهران هست که مبادا سرمایه‌گذاری‌های پکن به جای تهران به سمت ریاض سرازیر بشه. و بعد دیگه که در واقع تحلیلگران بر این باور هستن این که از نظر پدافندهای دفاعی و موشک سازی‌های جمهوری اسلامی هم پکن به طور تاریخی همکاری داشته و از این جهت هم تهران تا بخش بسیار زیادی به حمایت پکن نیاز داره. اما خود چین هم تا بخش زیادی متضرر هست از شرایطی که در دریای سرخ صورت گرفته. مشخصا در نظر داشته باشیم که چین در حال حاضر بزرگترین صادرکننده جهان هست، بیش از 3.5 تریلیون دلار صادرات داره که بخشی اون از دریای سرخ صورت میگیره. فقط برای مقایسه این ابعاد اقتصادی در نظر داشته باشیم که صادرات صورت گرفته در سال 2022 که آخرین سالی هست که آمار صادرات چین منتشر شده 1.5 تریلیون دلار بیشتر از صادرات کل آمریکا بوده، تقریبا 2 برابر. و این نشون میده که چقدر از نظر اقتصادی چین میتونه متأثر باشه از تنش‌هایی که در دریای سرخ است. اگرچه تا به حال حوثی‌ها به هیچ کشتی چینی اصابت نکرده، موشک‌هاشون فقط مواضع آمریکا و اسرائیل رو هدف قرار گرفتن. اما به اشتباه اگر به خاطر داشته باشیم یک حمله به یک کشتی روسی در واقع اقدام کردن علیهم و این احتمالاً نگرانی‌هایی رو برای پکن به همراه خواهد داشت. با در نظر داشتن که طبق آمارهای متعددی که منتشر میشه تنها در همین 3 ماه گذشته این حملات منجر شده که در حال حاضر گفته میشه بیش از 90% کشتی‌هایی که از تنگه باب‌المندب عبور می‌کردن مسیر خودشون رو تغییر دادن و از مسیرهای نزدیک به آفریقا تردد می‌کنن. همین تغییر منجر شده که در واقع در یک مقایسه اجمالی گفته میشه که هزینه هر کانتینر تجاری که قبلا حدود 1500 دلار مثلا تخمین زده میشد الان شده بیش از 4000 دلار و برای چین در این ابعاد بسیار وسیع تجارت جهانی این مسئله میتونه بسیار حائز اهمیت باشه. اما اینکه آیا تهران به این درخواست به نوعی پاسخ خواهد داد یا خیر، در واقع وابستگی تهران باعث میشه اگرچه 90% نفت تهران، نفت خام تهران به چین ارسال میشه، اما تمام این تنها 10% نیاز نفتی چین است و چین به راحتی و به سادگی میتونه اون رو جایگزین کنه با کشورهای دیگه. این نفتی که گزارش‌های متعددی وجود داره، همین نفت هم با تخفیف بسیار عمده‌ای به چین صادر میشه، اما تقابل اقتصادی و وابستگی اقتصادی چین و تهران در واقع به صورت موازنه نیست. مثلا یک آماری که من در برخی از گزارش‌ها دیدم این که در سال گذشته، در 5 ماه نخست سال گذشته میلادی، میزان صادرات نفت تهران به چین حدود 60% کاهش پیدا کرد و از طرف مقابل این تهران بود که 40% در واقع از چین واردات انجام میداد و این خب از نظر اقتصادی در واقع یک شکست بسیار عمده در شرایط فعلی برای ایران محسوب میشه با وجود تحریم‌ها. اما اینکه آیا تهران به این درخواست پاسخ خواهد داد، به گفته تحلیلگران غربی انتخاب بسیار دشواری است برای تهران، به این جهت که دوباره همون بحث مطرح دیپلماسی یا میدان مطرح میشه. از یک طرف تهران باید انتخاب بکنه آیا که میلیاردها دلار تبادل اقتصادی با پکن برش حائز اهمیت‌تر و مهمتر هست، یا از طرف دیگه در واقع حفظ نقش خودخوانده محور مقاومت که خود مقامات ایرانی بارها به اون اذعان کردن. ممنونم از تو. مرضیه حسینی همکارم از استودیو دیگر ما همینجا در واشنگتن. آژانس امدادرسانی به آوارگان فلسطینی میگه بعد از اطلاعات ارسال شده از سوی اسرائیل تحقیقاتی رو در مورد ادعای دست داشتن چند تن از کارکنانش در حمله 7 اکتبر به آغاز و روابطش رو با این افراد قطع کرده. دبیرکل سازمان ملل و وزیر خارجه آمریکا هم خواهان آغاز سریع بررسی این اتهامات شدند.
همزمان آمریکا کمک مالی به این نهاد رو به دلیل دست داشتن کارمندانش در حمله 7 اکتبر موقتا متوقف کرده. متیو میلر سخنگوی وزارت خارجه آمریکا گفته این کمک‌های مالی تا زمان رسیدگی سازمان ملل به این اتهامات متوقف شده. همکارم مریم رحمتی از نیویورک با ما همراه شده. مریم، میدونم که تحقیقات رو شروع کردن، ولی اگر درست باشه که نشانه‌هایی وجود داره که درست هست، رسوایی بزرگی برای سازمان ملل، اینطور نیست؟ دقیقا همینطوره فرداد. اونقدری اطلاعات پیدا کردن یا دریافت کردن مقامات آنروا که نشون میده که با خاطر همین اطلاعات دریافت شده کارمندانی که در این حملات حماس در 7 اکتبر نقش داشتن رو بتونن اخراج بکنن. اوایل صبح امروز بود فرداد که آنروا یا آژانس امدادرسانی و کاریابی سازمان ملل برای پناهندگان فلسطینی در بیانیه اعلام کرد که اطلاعاتی دریافت کرده از سوی دولت اسرائیل که ادعا میکنه چندین کارمندش در حملات 7 اکتبر حماس به اسرائیل نقش داشتند. فیلیپ لازارینی در بیانیه گفته بود که برای محافظت از توانایی آژانس در ارائه کمک‌های بشردوستانه به نوار غزه تصمیم گرفته که قراردادهای این کارمندان رو بلافاصله فسخ بکنه و تحقیقات فوری رو در این باره آغاز بکنه. بلافاصله بود که استفان دوجاریک سخنگوی دبیرکل سازمان ملل در بیانیه گفت که فیلیپ لازارینی رئیس آنروا با آنتونیو گوترش دبیرکل سازمان ملل صحبت کرده و اون رو در جریان این اتهامات قرار داده، اتهامات بسیار جدی، و دبیرکل از این خبر وحشت زده شده و از لازارینی خواسته که به سرعت این موضوع رو بررسی بکنه. در بیانیه‌ای هم که دبیرکل سازمان ملل منتشر کرده گفته شده که این افراد باید فوراً اخراج بشن و مورد پیگرد کیفری مراجع قانونی قرار بگیرن. اما فرداد باید بگم موضوع دست داشتن کارمندان سازمان ملل از دو نگاه به شدت حائز اهمیت هستش و به سازمان ملل میتونه ضربه بزنه. یکی این که اعتماد نسبت به این سازمان از بین خواهد رفت و دوم این که سازمان ملل همین حالا هم با کمبود بودجه روبرو هستش، مخصوصا برای کمک‌های بشردوستانه به نوار غزه و حالا با قطع کمک‌های بعضی از کشورها در واکنش به این اتهامات میتونه بودجه سازمان ملل به شدت با کمبود حتی بیشتری هم مواجه بشه. از صبح در واکنش به این خبر ما شاهد بودیم که آمریکا کمک‌های اضافی خودش به آنروا رو متوقف کرد. همونطور که تو گفتی متیو میلر سخنگوی وزارت خارجه آمریکا گفت که واشنگتن در خصوص این موضوع به شدت نگرانه و همزمان با بررسی این اتهامات گام‌های فوری رو داره اتخاذ میکنه و کمک‌ها رو متوقف میکنه. در همین حال روز گذشته آنتونی بلینکن با دبیرکل سازمان ملل صحبت کرده و با آنتونیو گوترش در خصوص اینکه تحقیقات جامع و سریع انجام بشه تاکید کرده. همزمان وزارت خارجه آمریکا گفته واشنگتن از تصمیم سازمان ملل برای تحقیقات در این باره استقبال میکنه و باید هرچه زودتر این اقدام قاطعانه مورد تعقیب قرار بگیره و در صورت اثبات این اتهامات باید این افراد مورد تعقیب کیفری قرار بگیرن. سخنگوی وزارت خارجه ایالات متحده اضافه کرده که از اسرائیل وزارت خارجه خواستار اطلاعات بیشتری شده و همچنین گفته که به اعضای کنگره آمریکا هم در این مورد اطلاع داده. سناتور جیم ریش سناتور جمهوری‌خواه هم در واکنش به این موضوع از جو بایدن رئیس جمهور آمریکا خواسته که همه کمک‌های بشردوستانه ایالات متحده آمریکا رو از طریق آنروا یا این آژانس به مردم فلسطینی در نوار غزه متوقف بکنه. موضوع دیگری که خیلی قابل توجه هست فرداد و تو هم اشاره کردی همین موضوع اطلاعاتی هست که در اختیار قرار گرفته. شین بت گفته که حتی از ماشین‌های آنروا و همچنین دفاتر آنروا هم در حملات 7 اکتبر استفاده شده. به هر حال باید منتظر واکنش‌های بیشتر باشیم. ممنونم از تو مریم رحمتی، خبرنگار ما از نیویورک.
دیوان بین‌المللی دادگستری در لاهه به اسرائیل دستور داده در جنگ علیه حماس در غزه از هر اقدامی که میتونه نسل کشی تلقی بشه خودداری کنه. با این حال در حکم دادگاه به آتش بس در غزه که خواسته فوری آفریقای جنوبی در پروندهش علیه اسرائیل بود اشاره‌ای نشده. وزارت خارجه آمریکا در واکنش به حکم دیوان لاهه گفته واشنگتن همچنان معتقده که ادعای نسل کشی علیه اسرائیل بی‌اساسه. امروز در لاهه قاضی دیوان بین‌المللی دادگستری از اسرائیل خواست راههای ورود کمک‌های فوری به منطقه رو سریعتر باز کنه و از هر گونه اقدامی که میتونه تحریک به ارتکاب نسل کشی تلقی بشه جلوگیری و عاملان اون رو مجازات کنه. وزیر خارجه آفریقای جنوبی با استقبال از حکم دادگاه بار دیگه خواستار توقف جنگ در غزه شد. بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل هم در واکنش به حکم دادگاه گفته تعهد دولتش به قوانین بین‌المللی تزلزل ناپذیره. Israel's commitment to international law تعهد اسرائیل به قوانین بین المللی ناگسستنی است. تعهد مقدس ما به ادامه دفاع از کشورمان و دفاع از مردممان به همان اندازه ناگسستنی است. مانند هر کشوری، اسرائیل برای دفاع از خود حق طبیعی دارد. تلاش پلید برای سلب این حق اساسی از اسرائیل تبعیض آشکار علیه کشور یهودی است و به طور عادلانه رد شد. اتهام نسل کشی علیه اسرائیل تنها غلط نیست، بیدادگرانه است و افراد شایسته در همه جا باید آن را رد کنند. در 7 اکتبر حماس مرتکب وحشتناکترین جنایات علیه یهودیان از زمان هولوکاست شد و قول می‌دهد این جنایات را دوباره تکرار کند. جنگ ما علیه تروریست‌های حماس است، نه بر علیه غیر نظامیان فلسطینی. ما به تسهیل کمک‌های بشردوستانه ادامه خواهیم داد و نهایت تلاش خود را انجام خواهیم داد تا غیر نظامیان را از آسیب دور نگه داریم، حتی وقتی حماس از غیر نظامیان به عنوان سپر انسانی استفاده می کند. ما به انجام آنچه نیاز است ادامه می دهیم که از کشور و مردممان دفاع کنیم. امید معماریان روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت با ماست. آقای معماریان، دیدم در این ساعت‌های گذشته بسیاری از منتقدان اسرائیل محتاطانه استقبال کردند از حکم دادگاه، ولی اگر اشتباه می‌کنم من اصلاح بکنید، در حکم دادگاه هیچ چیز معناداری علیه اسرائیل وجود نداره. نه درخواست آتش بس شده، نه حتی در مورد نسل کشی نگفته که اسرائیل نسل کشی کرده. گفته مراقب باشید که اقداماتتون منجر به نسل کشی نشه. اینطور نیست؟ ببینید، اساساً قرار نبوده که این دادگاه از همون اول تصمیم گیری کنه که اسرائیل داره مرتکب نسل کشی میشه. این پرونده شروع به کار کرده و ممکن است که سالها طول بکشه که به نتیجه برسه. بنابراین اساساً این هدف دادگاه نبوده، ولی اسرائیل پروندهش در خصوص این که آیا نسل کشی کرده در غزه پرونده بازی خواهد بود از الان بعد و این پرونده جریان خواهد داشت. اون چیزی که آفریقای جنوبی در واقع پرونده‌ای که برده بود در دیوان مترتب بر این مسئله بودش که بگه که این احتمال وجود داره که اسرائیل داره در غزه نسل کشی میکنه، یعنی موضوع پلازیبیلیتی احتمال وجود داره که و بنابراین به خاطر 1 2 3 4 5 شواهدی که مطرح کرده بود و به خاطر اون احتمالی که وجود داره دادگاه به اسرائیل دستور داد که یک سری اقدامات رو انجام بده. در دادگاه امروز که ساعت 6 صبح به وقت محلی در لاهه آغاز شد، رئیس دادگاه که اتفاقا یک آمریکایی هم هست با توجه به اینکه آمریکا از اسرائیل هم حمایت میکنه، رئیس دادگاه هم آمریکایی بود. رئیس دادگاه این مسئله رو تایید کرد، یعنی گفتش که موضوع اینکه این احتمال میره که در نسل کشی در غزه اتفاق افتاده باشه درست هستش و برای همین هم اقداماتی رو که آفریقای جنوبی خواسته بود رو در واقع در خصوص مواردی که مطرح کرده بود اون اقدامات رو توصیه کرد. بنابراین این خیلی مسئله مهمی هست از جهت اینکه اساساً این احتمال رو وارد میدونن و اصلا کنوانسیون مربوط به نسل کشی کنوانسیونی هست برای جلوگیری از اینکه نسل کشی اتفاق بیفته، جنوساید اتفاق بیفته، برای این نیست که بعدش اتفاق بیفته بیان مثلا پیگیری بکنن. بنابراین این احتمال رو میدن که اتفاقات که در غزه افتاده در یک شرایطی هستش که بشه که الان به اسرائیل گفتش که بعد سری کارا رو انجام بدی. بنابراین یه سری موقع شرایط رو مطرح میکنه. این موضوعی که الان حقوقدانان روش بحث میکنن، خود مقامات آفریقای جنوبی هم از تو طالبش روش دارن صحبت میکنن که درست هستش که به طور مستقیم اینو اشاره نکرد که
باید که آتش بس اعلام بشه، ولی مواردی رو که مطرح کرده و دستورهایی رو که به اسرائیل داده، اگر اسرائیل بخواد رعایت بکنه چاره‌ای نداره که جز اینکه آتش بس رو بپذیره، از جمله‌ای که کشتار غیر نظامیان رو متوقف کنه، از این وضعیتی که برای گرسنگی و به هر حال وضعیت بد سلامتی و اون شایبه‌ای که میخوان کل یک جمعیتی رو از یک منطقه پاکسازی بکنن اینها رو اینا وجود داره، اینا رو بعد پایان بده. مسئولین اسرائیلی نمیتونن که به هیچ عنوان حرفایی بزنن که مصداق نسل‌کشی حساب بشه یا تشویق به نسل‌کشی محسوب بشه و یا هر اقدامی که مرتبط هست با کنوانسیون نسل‌کشی که مقامات اسرائیلی یه جور درگیرش میشن، بعد تا یک ماه دیگه گزارش بده که اسرائیل ما این کارو نمی‌کنیم. شما تصورش بکنین که اصلا اینکه اسرائیل خودش موضوع این دیوان باشه، موضوع این باشه که گزارش بده در خصوص اینکه ما داریم نسل‌کشی انجام نمیدیم و کارمون داریم تمیز انجام میدیم، خود همین به نظر من از نظر سیاسی بسیار برای استقلال اسرائیل هزینه زیادی داره و اگر بخواد اسرائیل واقعا همین کارهایی که دیوان ازش خواسته رو انجام بده، غیر از آتش بس کاری دیگه نمیتونه بکنه. ولی میگم قطعا هم تو شما گفتین کلمه آتش بس درش نیومده. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت. ایران اینترنشنال به اطلاعاتی دست یافته که نشون میده وزارت اطلاعات جمهوری اسلامی در قالب یک شرکت پوششی به اهداف غیرنظامی در اسرائیل حمله سایبری میکنه. بر اساس این اطلاعات، گروه سایبری سایه سیاه که مسئول حمله سایبری به بیمارستان زیو در شهر سفد در شمال اسرائیل، در قالب شرکت راهکارهای فناوری اطلاعات جهت پرداز در تهران فعالیت میکنه. اداره ملی سایبری اسرائیل در تحقیق به این نتیجه رسیده که این حمله عملیات سایبری مشترک حزب الله و جمهوری اسلامی بوده. وبسایت این شرکت خودش رو حاصل کار جمعی از جوانان مؤمن و متعهد معرفی کرده که در راستای منشور علی خامنه‌ای فعالیت میکنن. ایران اینترنشنال تونسته هویت عوامل اصلی این گروه وابسته به حکومت ایران رو شناسایی کنه. علیرضا منافی، پژوهشگر اینترنت و امنیت دیجیتال از تورنتو با ما. آقای منافی، به گمانم مهمترین سوال شاید این باشه که چقدر این گروه تونسته آسیبی معنادار به منافع اسرائیلی ها بزنه. درود بر شما. بله خب همونطور که سال گذشته مایکروسافت گزارشی که ارائه داد گفتش که هکرهای ایرانی پیشرفته تر شدن، مسلح تر شدن. در چند سال گذشته اگر میدیدیم که فقط با لینک های فیشینگ و چیزهای از این دست دل به این میبستن که اهدافشون یک کلیک کنن روی لینک و بعد براشون اتفاقی بیفته بود، الان اینطور نیست. الان از ابزارهای پیشرفته تری استفاده میکنن، برنامه‌نویسای بهتری دارن و اهدافشون رو هم با برنامه‌ریزی بیشتری انتخاب میکنن. میشه گفتش که در 2-3 سال اخیر جمهوری اسلامی هم سرمایه‌گذاری بیشتری کرده. همونطور توی همین مطلبی که ایران اینترنشنال منتشر کرده بود گفته شده که این شرکت توی آگهی که داده گفته که ما میتونیم افرادی رو که استخدام میشن براشون امریه بگیریم تا دوره خدمت سربازیشون رو در این شرکت بگذرونن. یعنی سعی میکنن یه جوری هم تسهیلاتی رو به افراد بدن تا شاید شانس این که از نخبگان ایرانی کسی بهشون بپیونده بیشتر شه. ولی خب ما میتونیم بگیم که پیشرفت هکرهای تحت حمایت جمهوری اسلامی بیشتر بوده. الان دیگه دارن از ابزارهای وایپر استفاده میکنن برای نفوذ گسترده به زیرساخت‌ها. حتی توی حمله به آلبانی که سال گذشته انجام شد از اسکریپت های پاورشل استفاده کرده بودن که یک سیستم برنامه‌نویسی قوی‌تر خیلی گسترده در شبکه نفوذ میکنه و بعد هم رد پای خودش رو پاک میکنه تا ردی ازش نمونه. اگرچه که آنچنان موفق نیستن و توی همین نمونه آلبانی که گفتم نتونسته بودن رد پای خودشون رو پاک کنن و مشخص شد که هکرهای تحت حمایت جمهوری اسلامی هستن اینا. ممنونم از شما. علیرضا منافی، پژوهشگر اینترنت و امنیت دیجیتال از تورنتو کانادا. پدیده فرونشست زمین با مساحت 200 متر این بار در یکی از پر رفت و آمدترین نقاط شهر تهران در خیابان کارگر جنوبی مشاهده شده. بیش از 15 شهر بزرگ ایران خصوصا اصفهان و تهران به شکل خطرناکی درگیر پدیده فرونشست زمینند. این پدیده به گفته کارشناسان به دلیل برداشت بی‌رویه آب‌های زیرزمینی رخ میده. پیش از این یک مقام وزارت نیرو به ایسنا گفته بود که فرونشست زمین در برخی مناطق ایران تا 100 برابر بیشتر از استانداردهای جهانی بوده.
نیکاهنگ کوثر، تحلیلگر حوزه آب و محیط زیست، اینجا در استودیو با ماست. چه هست دلیل اصلی این نشست زمین؟ ببینید، برداشت بیش از حد از سفره آب زیرزمینی، یعنی اگر ما ورودی آب رو در نظر بگیریم مثلا 100 باشه اما خروجی 200 باشه، فضاهای خالی میان ذرات بعد از که آب کشیده شده با هوا پر میشه و هوا تحمل وزن بالا رو نداره و این زمین فشرده تر میشه. این در حقیقت فشردگی عاملی است که ارتفاع زمین کاهش پیدا میکنه و ما بهش میگیم فرونشست. اما فرونشست همگن نیست که همه جا به یک اندازه اختلاف ارتفاع پیدا کنه و ارتفاعش کم بشه و این اختلاف ارتفاعی که ایجاد میشه ترک‌هایی رو به وجود میاره و بعد پدیده‌های دیگری در کنارش میاد و چیزی که امروز در اون محدوده خیابان کارگر جنوبی هم اتفاق افتاد، وجود یک سازه قدیمی بود، یک سازه فرسوده در زیر بود که بدون در نظر گرفتن وجود اون خیابان روش کشیده شده بود و این تضعیف می‌کرد، یعنی هم اثر فرونشست بود و هم بی‌توجهی مهندسان ناظر که در محدوده شهرداری و وزارت راه و مجموعه دیگر اشتباهات بسیار مهلکی رو مرتکب شدن. گمان می‌کنم شاید اشتباه بکنم، منو تصحیح بکنید، برخلاف مثلا زلزله یا سونامی تا اندازه این قابل پیش بینی، اینطور نیست؟ بله، بعد نکته که وجود داره این هست که بهش میگن زمین لرزه یا زلزله خاموش. الان داره آروم آروم بسیاری از سازه ها رو در شهرهای بزرگ ما خراب میکنه، مردم متوجه نیستن چون سرعتش بسیار کمه، اما یهو یک نفر شکایت میکنه که شیشه من هر سال میشکنه وقتی که عوضش میکنم، یا این پارکینگ من یک ترک داره. همه اینها رو وقت در گذر زمان نگاه بکنیم میبینیم که بخش عمده از سازه هایی در شهرهای بزرگ مثل اصفهان و تهران و حتی شیراز و دیگر شهرهایی که آب زیرزمینی زیاد کشیده شده دچار مشکلی داره میشه که وقتی زمین لرزه بزرگی بیاد این میزان تخریب میره بالاتر و تهران به خاطر اینکه یک شهر بسیار بزرگه و بخش‌های زیادیش دچار همین مسئله فرونشست شده، متاسفانه اگر برفرض بگیم که به خاطر یک زمین لرزه قدرتمند این تعداد آدم در معرض خطر خواهد بود، به خاطر تأثیر این فرونشست تدریجی و تخریب آرام آرام خونه‌ها میزان کشته شده ما بسیار زیادتر خواهد بود که امکان در حقیقت کمک به اینها رو هم کمتر میکنه. اشاره کردید تهران شهر بسیار بزرگی است و این بزرگیش فقط در طول و عرضش نیست، در ارتفاعش هم هست که به گمانم نگرانی رو خیلی بیشتر میکنه با توجه به برج‌های کلانی که در این سال‌ها ساختن. متاسفانه از زمانی که شهرداری تهران تصمیم گرفت که آسمون رو بفروشه و برج‌هایی رو در مناطق ایجاد کرد که خاک نامناسب و زمین آبرفتی نامناسبی داشتن برای ساخت اون ساختمان‌ها، اجازه دادن که در فواصل بسیار نزدیک بدون در نظر گرفتن وضعیت آبهای زیرزمینی، بدون در نظر گرفتن آبرفتا، این سازه ها رو بسازن و فکر کنم سال 78 بود توی یادداشت نوشتم که این شهر یک عالمه برج پیزا خواهد داشت در آینده و متاسفانه ما به اون سمت خواهیم رفت و زمانی که زمین لرزه بیاد متاسفانه خیلی از اون برج ها آسیبای خواهند دید و ساکنانشون هم متاسفانه جانشون از دست خواهند داد. ولی در این حال من در این سالها زیاد دیدم که در خیلی از کشورهای دیگر که توسعه یافته تر هستن، حالا از چین بگیرید تا حتی آمریکای شمالی، در ونکوور مثلا پارسال دیدیم یکی از بزرگراهاش دچار همین معضل شده بود. در ایالات متحده بعضی اوقات می‌بینیم اگر واقعا راهکاری داره، قابل پیش گیری هست، چرا در کشورهای توسعه یافته این اتفاق میفته؟ ببینید همیشه در همه جا به قول معروف میگن بیشعوری مصریه، یعنی شما مهندس بیشعور در آمریکا دارید، در چین دارید، در ژاپن هم دارید، اما جمع اون ساختار مهندسی است که میاد خطاها رو جبران میکنه و یا پیشگیری میکنه. وقتی توجه نشه، وقتی نظارت درستی وجود نداشته باشه، در همین ایالات متحده مثلا دیدیم در فلوریدا به خاطر یک فرونشست که به فروچاله تبدیل شد، یک ساختمان بلند مرتبه فرو ریخت. فلوریدا که اینقدر استانداردهای سختگیرانه‌ای داره اما بی‌توجهی شده بود نسبت به اون. در هر جای این اشتباه‌ها میشه اما استثناء است، اما در ایران استثناء نیست، یک اصله. یعنی تفاوتی که ما داریم همینه و در نظر بگیرید که در طول این چند دهه به دلیل برداشت بیش از حد از سفره آب زیرزمینی ما هم مرگ زمین رو داریم و هم تدریجاً مرگ شهرها رو داریم. اصفهان، من امروز با یک کارشناس گفتگو می‌کردم، آب زیرزمینی اصفهان ممکنه تا بین 1409 تا 1415 کاملاً تموم بشه و این یعنی مرگ اصفهان و مناطق مختلف اونجا الان دارن شهرسازی میکنن. یعنی شهرک نیرو هوایی که قبلا تخلیه شده بود 2 مرتبه عده‌ای دارن از طریق حالا لابی کردن با شورای شهر میان اونجا میخوان ساختمان سازی بکنن. مهندسا رفتن گود کندن، در عمق 8 متری ترک‌هایی میبینن که اصلا نمیشه اونجا ساختمان ساخت. یعنی ببینید منفعت طلبی ها باعث میشه که مثلا یک خونه ارزان قیمت بسازن ولی سود زیادی روش ببرن و این تدریجا ادامه پیدا کنه. خب خیلی‌ها میرن اون خونه ها رو میخرن اما موقع زمین لرزه این خونه ها میشن بلای جون اون مردم. ممنونم از شما نیکاهنگ کوثر، تحلیلگر حوزه آب و محیط زیست اینجا در استودیو. متشکرم.
با اینکه تصاویر منتشر شده در شبکه‌های اجتماعی نشون میده شعله‌های آتش دیروز طبقات متعدد بیمارستان گاندی تهران رو در بر گرفت، اما معاون خدمات شهری شهرداری تهران گفته این آتش‌سوزی فقط بزرگ جلوه داده شده و اون فقط یک آتش‌سوزی عادی بوده. دیروز پنجشنبه بیمارستان گاندی از سمت ضلع شرقی این هتل بیمارستان که در حال بازسازی بود دچار حریق شد و 91 نفر از مجموع 93 پرسنل این بیمارستان رو راهی بیمارستان کرد. رئیس هیئت مدیره بیمارستان گاندی گفته این آتش‌سوزی تلفات جانی نداشته و درهای مرکز درمانی تا 24 ساعت آینده به روی مراجعان باز میشه. فرماندار تهران هم بعد از بازدید از بیمارستان گاندی عامل سرایت آتش رو سازه کامپوزیت ساختمان عنوان کرده و گفته شماری از بیمارستان‌های تهران اخطار ناایمن بودن دریافت کردند. سخنگوی سازمان آتش‌نشانی تهران هم گفته بیمارستان گاندی جزو بیمارستان‌هایی بوده که اخطار دریافت کرده بود. کاش اون زمانی که جلسه میذاریم دعوتشون میکنیم اخطار بهشون میدیم بی تفاوت نباشن. هزاران میلیارد صدها میلیارد خسارت خورد، خدا رو کسی نمود تلفات جانی اگر کسی فوت شده بود با هیچ رقمی جبران نمیشد. چرا تو جلسات میان ترتیب اثر نمیدن؟ چرا دقیقاً آتش‌نشانی چند بار بابت بیمارستان گاندی اخطار داده؟ به من گفتن 5 بار، ولی آخرین بار کی بوده؟ برج 8 آخرین اخطار بابت نمای کامپوزیت. ببینید فقط یه نما نیست، ما ضوابط دیگه هم داریم. چه اشکالی داشته اخطار آبان بابت؟ من که الان اخطار جلوم نیست، فقط از دوستان سوال کردم. 5 بار اخطار داده شده، دوستان شهرداری هم پیرو بهشون زدن. آخرین اخطار مربوط به برج 8 جلسه کمیته ایمنی منطقه اختصاصی برای اینا تشکیل شده. یعنی برای بیمارستان گاندی؟ بله یکی از پرونده‌هایی که مطرح شده همین مسئله بوده، اما متاسفانه ترتیب اثر ندادن. رقیه رضایی عضو تحریریه ایران وایر از اتاوا با ماست. خانم رضایی، شگفت انگیز اینطور نیست، خودشون میگن 5 بار اخطار دریافت شده بود ولی به نظر نمیاد که هیچ نهادی اقدامی انجام داده باشه. سلام به شما بینندگانتون. ببینید در مورد این آتش سوزی به خصوص هم ما شاهد این هستیم که باز سیستم جمهوری اسلامی از حالا بحث مدیریت بخش در واقع مدیریت خدمات شهریش حداقل داره از دادن اطلاعات شفاف خودداری میکنه. اتفاقی که افتاده این هست که در همون ساعت‌های اولیه‌ای که آتش سوزی شروع شد آتش‌نشانی اعلام کرد که آتش رو تونسته مهار بکنه، ولی ما همون موقع منابع ایران وایر در هلال احمر اعلام کردن که این خبر دروغه و آتش مهار نشده. بحث دیگری که مطرح شده این بوده که چندین بار الان تو گفتگویی که خود شما هم پخش کردید ذکر شده بود چندین بار بهشون اخطار داده شده، آخرین بار آبان ماه بوده. یا در واقع این اطلاعات شفاف نیست و دروغه، یا اطلاعاتی که قبلا توسط باز هم بخش خدمات شهری دولت جمهوری اسلامی منتشر شده، شهرداری تهران منتشر شده، مبنی بر اینکه اسم این بیمارستان در لیست بیمارستان‌های خطرناک نبوده و برعکس حتی سال 92 به عنوان ساختمان نمونه معرفیش کردن از لحاظ رعایت نکات ایمنی و از لحاظ ایمن بودن. بنابراین باز هم دارن اطلاعات غیر شفاف رو مطرح میکنن در مواردی هم که شهروندان خواستار پاسخگویی هستن. به روش معمول در واقع به روش سرکوب مانع این پاسخگویی میشن. کما که در ویدیوهایی که پنجشنبه شب از کنار بیمارستان هم بیرون میمد ما حضور نیروهای یگان ویژه رو دیدیم. خب حضور پلیس قابل درک هست، ولی اینکه نیروهای ویژه در شرایطی که مردم به اون حد مضطربن و نگرانن حضور یگان ویژه اونجا چه منفعتی میتونه داشته باشه، از این واقعا اینو باید پرسید از مقامات جمهوری اسلامی. در یک کشور عادی که به اندازه جمهوری اسلامی فاسد نباشه در چنین حوادثی شروع میکنن به علتیابی کردن، سعی میکنن که مانع در واقع تکرار قضیه بشن، اما در جمهوری اسلامی این اتفاق نمیفته. بارها و بارها در سالهای گذشته اتفاقات این چنینی افتاده، آتش سوزی ها، همین الان در واقع در خیابون کارگر زمین دهان باز کرده، زیرش مشخص شده که توالت و حمام عمومی بوده. این موارد این چنینی رو که وقتی میبینیم به این نتیجه میرسیم که بی ارزش بودن جان انسان در نظام جمهوری اسلامی یک موضوع سیستماتیکه. به این معنی که دولت جمهوری اسلامی نظامی رو طراحی کرده، سیستمی رو طراحی کرده که از طریق اون جان شهروندان نه تنها برای خودش و ساختار خودش به عنوان دولت بی ارزش باشه، بلکه برای بخش خصوصی، برای سرمایه‌دارها و برای صاحبان در واقع بیمارستان‌های شبیه بیمارستان گاندی هم بی
بی‌ارزش باشه. اتفاقی که اینجا افتاده این هست که درسته که در واقع بیمارستان گاندی مسئولیت داشته هم از نظر حقوقی هم از لحاظ اجتماعی که ایمنی بیمارانش و کارکنانش رو تامین بکنه، اما این سلب مسئولیت نمیکنه از حکومت. ببینید این که میگن اخطار دادیم و انجام نشده، این به نظر من عذر بدتر از گناهه. چطور ممکنه در واقع اخطاری داده شده باشه ولی ضمانت اجرایی برای اون وجود نداشته باشه؟ چطوری که مثلا یک کافه در تهران، در ناکجا آباد تهران، در یک شهر دیگه اگر که دختر و پسری کنار هم بنشینن یا دختری حجاب نداشته باشه سریع میرن در اون کافه رو تخته میکنن، ولی بیمارستانی که افراد بیمار، ما میدونیم که 2 تا نوزاد تو بخش NRCO این بیمارستان بودن که پرستارا زدن زیر بغلشون آوردن بیرون. جان انسان‌ها در میانه، در واقع حکومت در این مکان رو که به شدت سودزای برای صاحبانش تخته نمی‌کنه و در واقع با اینجور گفتگوها سعی می‌کنه از خودش سلب مسئولیت بکنه. یک نکته دیگه هم اگر که فرصت داشته باشم میخوام بهش اشاره بکنم، این هست که در شرایط مشابه، مثلا اینجا در کانادا که من زندگی میکنم، پروتکل‌های حتی برای ساختمان‌های مسکونی مثلا کاندومینیوم ها وجود داره که اونها رو موظف میکنه به رعایت نکات ایمنی. جدا از این که همه ساختمان‌ها موظفن که بیمه داشته باشن و بیمه ها اونها رو مجبور میکنن که به اینکه ایمنی رو رعایت بکنن، در واقع خود شهرداری ها هم نظارت هایی روی سیستم ایمنی ساختمان ها دارن برای اینکه مانع این بشن که حوادث این چنینی به وجود بیاد در اولین وهله و بعداً در واقع تکرار بشه. اما در سیستمی که جمهوری اسلامی به واسطه فساد سیستماتیکی که داره اون رو ترویج میکنه، این اتفاق به هیچ وجه نمیفته و همونطور که گفتم جان انسان‌ها هیچ ارزشی در اون نداره. ممنونم از شما. رقیه رضایی، عضو تحریریه ایران وایر از اتاوای کانادا. فدراسیون بین‌المللی روزنامه‌نگاران ادامه احضار و بازداشت کارکنان رسانه‌ها را در افغانستان توسط طالبان محکوم کرده. این نهاد گفته در ادامه سرکوب رسانه‌های مستقل از شروع سال نو میلادی 3 خبرنگار توسط استخبارات طالبان در کابل بازداشت شدند. فدراسیون بین‌المللی روزنامه‌نگاران این اقدامات طالبان را غیرقانونی و اقداماتی در راستای ارعاب و ساکت کردن رسانه‌های افغانستان دونسته. این نهاد همینطور تاکید کرده که طالبان میخوان فضای امن برای آزادی بیان رو بیش از پیش کاهش بدن. همکارم رازی دانش اینجا در استودیو به ما پیوسته. وضعیت خبررسانی همین الان هم در افغانستان با چالش‌های زیادی روبرو هست، به خصوص بعد از روی کار آمدن دوباره طالبان. خیلی از روزنامه‌نگاران عملا به تبعید ناخواسته رفتن به کشورهای دیگر، آمدن اینجا به ایالات متحده اومدن. بعضیشون همکارای خود ما هستن در ایران اینترنشنال و افغانستان اینترنشنال، ولی همچنان بالاخره اونایی که باقی موندن دارن تلاش میکنن کار بکنن، ولی به نظر نمیاد هیچ روزنه‌ای برای ادامه کار وجود داشته باشه. دقیقاً، نه تنها هیچ روزنه‌ای وجود نداره بلکه واقعاً با سالهای خیلی سیاهی روبرو هستند. بعد از این 2.5 سال حکومت طالبان در افغانستان، طالبان فکر میکنم به این نکته رسیدن که اگر در دوران اول حکومتشون تماما رسانه‌ها رو مجبور به بستن و خبرنگاران رو مجبور به خانه نشینی کردند، اما این بار میدونن که رکن خیلی مهمی هست وجود رسانه‌ها حتی در افغانستان و مخصوصا در افغانستان. برای همین به اونها اجازه کار میدند، اما با شرایط واقعا سخت، دشوار و وحشتناک. هر از چندگاه یک باری اونها یک بیانیه‌ای صادر میکنن یا یک دستورالعملی میدن و مشخصا قوانین خاصی رو برای این رسانه‌ها اعمال کردن. خب از اون روزهای اول اگه حساب بکنیم، از اینکه زنان رو مجبور کردن که حجاب کامل داشته باشن، صورتشون رو بپوشونن، گرفته تا اینکه در ادامه تمام این خبرنگاران زن رو مجبور به خانه نشینی کردن. فکر میکنم انگشت شمار باشن خبرنگاران زنی که فعلا در افغانستان، نه فقط در کابل بلکه در تمام ولایات دارن کار میکنن. در کنار این بیانیه هایی که میدن و دستورالعمل هایی که صادر میکنن، این بازداشت ها و این دادگاه های غیابی واقعا وحشتناکه.
یکی از مدیر مسئولان یک رسانه محلی در دایکندی دچار این دادگاه غیابی شد و همچنین در فاریاب که دیگر از ولایت‌های افغانستان که فعلا اونا دارن دوران محکومیتشون رو سپری میکنن. سازمان خبرنگاران بین‌المللی این بیانیه‌ای که صادر کرده به بهانه آزادی یک خبرنگار افغانستانی هست که برای یک رسانه ژاپنی در افغانستان داشت کار میکرد. 8 روز در بازداشت طالبان بود و همین 1-2 روز پیش آزاد شد. واقعا این بازداشت‌ها به کنار، حالا بحث بعدی شکنجه‌ای هست که این خبرنگاران می‌بینن. مرتضی بهبودی خبرنگار افغان فرانسوی بود که 8 ماه رو در زندان طالبان به سر برد و بعد از اون با وساطت دولت فرانسه تونست به کشور فرانسه برگرده و از اون دوران یاد میکنه که چه شکنجه‌هایی رو متحمل شده. حالا اگر یک تعداد از این خبرنگاران بعد از سقوط جمهوریت تونستن از کشور خارج بشن، تعداد زیاد اونها در افغانستان موندن هنوز. بعضی از اونها فعلا دارن در رسانه‌ها کار میکنن، رسانه‌هایی که زیر سانسور خیلی شدید طالبان هستن. در جز و در تک تک برنامه‌های رسانه‌های گفتاری، نوشتاری و شنیداری سانسور خیلی شدیدی وجود داره. حتی از این که شما چه مهمونی رو بخواید دعوت بکنید و چه سوالایی رو بخواید از اون بپرسید گرفته تا نحوه پوشش اینها. یکی از تصاویری که ما چند لحظه پیش دیدیم هم حضور یک تعداد از این اعضای طالبان بود که در داخل استودیو اومده بودند و این واقعا وحشتناکه برای گردش آزاد اطلاعات در افغانستان. ممنونم از تو راضی دانش، همکارم اینجا در استودیو با ما. ایالت آلاباما اولین اعدام با گاز نیتروژن رو اجرا کرده. کنت اسمیت که به جرم قتل به اعدام محکوم شده بود، دیروز پنجشنبه به جای روش تزریق مرگبار با این روش جدید اعدام شد. مقامات آلاباما میگن اعدام با گاز نیتروژن بی‌دردترین روش اعدامه، اما کارشناسان حقوق بشر سازمان ملل و وکلای اسمیت گفتن که این روش خطرناکه و ممکنه باعث درد زیاد یا مصدومیت بشه بدون اینکه باعث مرگ بشه. کنت یوجین اسمیت 58 ساله در سال 1989 به قتل عمد محکوم شد. حکم اعدامش با تزریق مرگبار در سال 2002 اجرا شد، اما به دلیل اینکه مسئولان نتونستن تزریق وریدی مواد مورد نیاز اعدام را انجام بدن، اجرای حکم متوقف و مقرر شد از گاز نیتروژن استفاده بشه. سخنگوی کمیساریای عالی حقوق بشر سازمان ملل متحد درباره این اقدام گفته در حالی که روند این اعدام دقیقاً مشخص نیست و فرد به وضوح رنج میبره، از آمریکا خواسته از گاز نیتروژن برای اعدام استفاده نکنه. ما عمیقاً از اعدام کنت یوجین اسمیت در آلاباما متاسفیم. نگرانی‌های جدی وجود داره که این روش جدید آزمایش نشده ممکنه شکنجه، بیرحمانه، غیرانسانی یا تحقیرآمیز باشه. ما این موضوع رو دنبال کردیم و گزارش‌های وجود داره که ممکنه مرگ تا 25 دقیقه هم طول بکشه. دقیقاً مشخص نیست و فرد به وضوح رنج میبره. به جای جستجوی روش‌های جدید و آزمایش نشده برای اعدام مردم، بیایید به مجازات اعدام پایان بدیم. این یک روش معیوبه که با قرن 21 سازگاری نداره. هیچ مدرکی وجود نداره که مجازات اعدام مانع از ارتکاب جرم بشه. اما برعکس، شواهد زیادی از ناعدالتی و تبعیض در اعمال مجازات اعدام وجود داره که علیه اقلیت‌ها و افراد فقیر اعمال میشه. چیزی که ما نگرانش هستیم و اینقدر درباره‌اش صحبت میکنیم اینه که این روش حالا به عنوان یک روش پذیرفته شده اعدام اجرایی بشه. ما قبلا هم دیدیم که بعضی از ایالت‌های دیگه آمریکا استفاده از این روش رو تایید کردن. ما از اونا میخوایم که از گاز نیتروژن برای اعدام مردم استفاده نکنن. آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن با ما. آقای آرامش، نه تنها نهادهای حقوق بشری بین‌المللی و سازمان ملل ایراد گرفتن، بلکه همینجا در آمریکا هم دیدم بسیاری از کارشناسان میگن که ممکنه استفاده از گاز نیتروژن ناقض متمم 8 قانون اساسی برای عدم استفاده از شیوه‌های شکنجه‌آمیز و اقداماتی باشه که ممکنه به رنج متهم بیانجامه. چه شد که چنین کاری رو کردن مقامات آلاباما؟ شما قسمت دوم صحبت من رو تقریبا خودتون گفتید. متمم 8 قانون اساسی و عدم اجازه قانون اساسی برای استفاده کردن از مجازات‌های غیر متعارف، harsh و unusual، harsh یعنی خشن، عنف و بیشتر از آنچه هست خشونت آمیز، و unusual یا cruel، ظالمانه، اینا رو نمیشه کرد. من برم سراغ قسمت اول صحبتم. اول اینکه
این ایالت آلاباما جزو 27 ایالتی حساب میشه در آمریکا که هنوز مجازات اعدام رو دارن. یعنی پس ما از 50 ایالت به اضافه خطه های مثل دیستریکت کلمبیا که میشه واشنگتن، خطه پورتوریکو، خطه گوام، خطه امریکن ساموا که این در جایی که 27 ایالت به اضافه ساموا حکم اعدام درشون، یعنی هنوز در سطح قانون میتونن حکم اعدام صادر کنن. و خود دولت فدرال اگر اشتباه نکنم. بله به اونجا هم رسید. بله و خود دولت فدرال از این 27 تا من جمله دولت فدرال مدتی از چیزی دارن به اسم موراتوریوم، یعنی دیگه در کتاب‌ها قانون اعدام هست ولی اجرا نمی‌کنن. از اگه اشتباه نکنم آخرین اعدام فدرال 16 ژانویه 2021 بود، یعنی از زمان ترامپ. 20 ژانویه 2021 حکومت بایدن آمد سر کار. در ماه جولای آقای گارلند دادستان کل کشور و وزیر دادگستری یک فرمانی داد که کلاً اعدام‌ها در سطح فدرال متوقف بشه. حالا من میخوام برای مخاطبین که خب شاید خیلی در ایران باشن که در افغانستان، در تاجیکستان باشن، اینو بگم که اعدام در ایالات متحده بسیار فرق میکنه با روندش در کشورهای دیگه که ما باهاش آشنا هستیم. اول اینکه شاید مخاطبین رو جالب بدونن، یکی از مشکلات مسئله اعدام بالا بودن هزینه اعدام نسبت به حبس ابد. تقریبا تمام تحقیقات نشون میده که هزینه‌ای که از لحاظ حقوقی قانونگذار معین کرده برای مراحل مختلف تجدید نظر و فرجام، شما ببینید ایشون 1989 یعنی 32 سال پیش، 34 سال پیش، معذرت میخوام، 35 سال پیش، الان 2024 هستیم، 35 سال پیش خطایی کرده، کسی رو کشته. در این سالهای سال به 2002 هم میخواستن اعدامش کنن، یعنی بگیم حالا، ولی الان من 2024 سالهای سال پشت سرم اینها از لحاظ قانونی کسانی که در خط اعدام قرار دارن مستحق گرفتن وکیل هستن، چون دولت باید مطمئن بشه. ببینید در ایالات متحده وظیفه دادستانی است که ثابت کنه شما مجرمید. که برنامه کیفری رو میگم، هیچ ربطی به پرونده مدنی که دو نفر حالا با هم مشکل مالی دارن نیست. اگر حکومت میخواد از شما آزادی یا جان شما رو بگیرد، باید با دقت بسیار ثابت کنه که شما جرمی رو مرتکب شدید. این وظیفه متهم نیست که ثابت کنه و بیگناهه. چرا؟ چون سیستم بر اساس این بنا شده. البته درش خیلی نقص و مشکل خاصی هم هست، ولی سیستم خوبی است در مجموع. سیستم بر اساس این بنا شده که آدم خاطی اگر راست راه بره خیلی بهتر از اینه که آدم بیگناه خدای نکرده در زندان باشه. پس از لحاظ هزینه اگر نگاه می‌کنید، تک تک ایالات، مثلا ایالت نیومکسیکو، ایالت آلاباما، ایالاتی که و در سطح فدرال که در اون مجازات اعدام هنوز هست، هزینه اعدام از هزینه حبس ابد بسیار بیشتره. این نکته اول. نکته دوم، هنوز نتونستن نشون بدن چه به صورت مستقیم چه به صورت غیر مستقیم در اعدام باعث میشه که خشونت یا باعث میشه که اون جرم هایی که براش اعدام هست کمتر بشه. و سوم، برای هر جرمی هم اعدام نمیکنن. فقط 2 جرم اولا براش اعدام هست و بعضی جا فقط 1 جرم. یکی بهش میگن قتل درجه اول و بعدی هم قتل با خشونت. و بعضی از ایالات که فقط قتل با خشونت، قتل درجه اول با خشونت هست. یکی پس شد قتل درجه اول first degree murder و اون یکی هم قتل با خشونت aggravated murder. چرا حالا اینو میگم؟ چون قانونگذار میگه کسی که از قبل برنامه ریزی کرده و با ذهن آلوده، با ذهن نقشه کشی آمده کسی رو کشته، اون میتونه محکوم به اعدام بشه. اونم دادگاهش 2 مرحله است. مرحله اول باید محکومش بکنن تمام اعضای هیئت منصفه که بله قتل رو انجام داده. بعد یه سری دیگه دادگاه داره که ببینن آیا بتونن ثابت کنن که ایشون باید حکم اعدام بگیره یا نگیره. بعد از اونم که فرجام پشت فرجام. با وجود اینکه سیستم بسیار خوبی هم هست، هنوز در این سیستم خطا هست. آدم بیگناه ممکنه کشته بشه، آدم بیگناه ممکنه در اون اعدام بشه. به اضافه اینکه متمم 8 قانون اساسی که شما فرمودید، متمم 8 قانون اساسی اجازه نمیده که کسی که زندانی است، کسی که نادم هست، در ندامتگاهی هست یا میخواد مجازاتی ازش اجرا بشه، مجازات وحشیانه، مثلا شلاقش بزنن، دارش بزنن، نمیدونم او رو در اتاق بسته و سرد و گرم نگه دارن. به خاطر همین خیلی موقع میبینید زندانی‌ها در زندان شکوایه میارن، دولت رو سو میکنن، شکایت میکنن. چرا؟ چون در زندان کولر نیست یا زندانشون گرمه یا وسایل ورزشی نیست. بله کسی که خطایی کرده، جرمی مرتکب شده، مستحقه که بره زندان، مستحقه که بره اونجا و در بند باشه. اما دیگه قرار نیست اونها رو شکنجه اونجا بکنیم. به خاطر همین متمم 8 میگه حتی اگر میخوان حکم
اعدام هم انجام بدید، باید مطمئن بشید که این بدون درد. سال 2002 که ایشونو می‌خواستن اعدام کنن نتونستن وریرش رو پیدا کنن. چند سال پیش در ایالت فلوریدا که یکی از ایالاتی هست که معمولا هم ایالت‌های جمهوری‌خواه درش اعدام هست، اینو می‌خوام بگم قرمز و آبی دموکرات، قرمز جمهوری‌خواه، تقریبا در موقعی که دولت فدرال دست جمهوری‌خواه ادامه پیدا می‌کنه، زمان آقای ترامپ اگه اشتباه نکنم 13 نفر اعدام شدن توی اون چند سال. دموکرات‌ها معمولا سعی می‌کنن که مسئله اعدام به صورت حزبی و فلسفه، بالاخره فلسفه حزبی و فلسفه نگرششون به مسئله جرم و چجوری با جرم مقابله کردنه. ولی می‌خوام این عرض کنم در ایالت فلوریدا چند سال پیش یکی رو با همین روش مرسوم که تزریق سم هست نه نیتروژن آمدن اعدام کنن و او با درد بسیار مرد، یعنی نتونستن خوب اینو انجام بدن و مدت‌ها دولت این رو ممنوع کرده بود تا اینکه روشی مناسب و بدون درد برای اعدام پیدا بشه. اعدام کاری است بسیار به نظر من سخت، کاری است بسیار ناراحت کننده و ایالاتی هم که انجام میدن باید مطمئن بشن که اگر میخوان دست به این حمله بزنن باید مطمئن بشن که اون شخص که دارد معدوم میشود دیگه زجر نکشه. به نهایت ممنونم از شما رش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از همینجا در واشنگتن دی سی با ما. و ممنون از شما که ما رو در این بخش از برنامه 24 همراهی کردید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب و شبکه‌های اجتماعی دیگر ایران اینترنشنال دنبال کنید.